خدا وکیلی GTA باز به تو میگن که بعد حرف زدن هم سریع اومدی پارت دوم هم دیدی. خیلی دمت گرمه. حالا اگه نزدی لایک و سابسکرایب رو بزن تا ویدیوهای خفنی برات بذاریم. گنگ بالاسا آخر سر بهتون توضیح میدم، ولی گنگ گروه استریت هر کی داخل کامنت ها قشنگترین حرف رو بزنه در مورد بازی GTA سن آندریاس و لایک زیادی بخوره اون مدیر کانال میشه. ولی بچه دارم دوباره بهتون تاکید میکنم هیچ وقت شخصیت CJ رو روی پروفایل یا اسم خودتون روی روبیکاتون نمیارید، چون در کانال خود CJ هستش داخل کانال و چت. بعد اونجا هر سوالی در مورد کانال ما داریم میتونید از CJ بپرسید. خاطر همین دارم تاکید میکنم که لطفاً خواهش میکنم ازتون شخصیت CJ رو برندارید و اگه خواهش دیگه هم ازتون دارم لایک و سابسکرایب رو بذارید تا ما بتونیم پیشرفت کنیم و توی این حوزه باهاتون باشیم. خبر خوب اینه که داخل روبیکا بهمون نظر بدید، داخل روبیکا یا یوتیوب بهمون نظر بدید که چه فیلمی درست کنیم. 100% انیمیشن فانش رو درست میکنیم، ما میدیم بیرون تا شما بتونید اما فیلم لذت ببرید. آخر ویدیو اسمتون و آیدیتون هم داخل انیمیشن میارید. حتی میتونه این شورت ویدیو باشه و یه تیکه از داستان زندگیتون که خنده داره و اون درستش کنیم.